سلام دوستان، به کانال من خوش آمدید. امروز میخوایم در مورد یک موضوع بسیار مهم و حیاتی در کار مسلکی ما صحبت کنیم: اشتباهات اجرایی نسخه و راه‌های پیشگیری از خطاهای دوایی. واقعا این اشتباهات چقدر در کار روزمره ما اتفاق میفته. شاید تعجب کنید، اما تحقیقات نشان میده که در هر 10,000 نسخه حدود 22 خطای نزدیک یا نیرمس رخ میده. این خطا میتونه در زمان تجویز دوا توسط دکتر وقتی نسخه نوشته میکنه اتفاق بیفته، یا زمان توزیع دوا در دواخانه، در شفاخانه و مرکز صحی و حتی در خانه مریض اتفاق بیفته. اما چرا این اشتباهات رخ میده؟ در اینجا 6 عامل عمده را بررسی میکنیم که احتمال خطا را بیشتر میکنه. عامل اول مغز خودمانه. مغز ما دو حالت داره. گاهی مثل یک راننده با تجربه در حالت خودکار هستیم و ناخودآگاه کارهای تکراری انجام میدیم بدون اینکه حواس ما جمع باشه انجام میدیم که بیشتر خطا همینجا رخ میده. گاهی هم در حالت حل مطلب هستیم یا پرابلم سالوینگ. این حالت آهسته، آگاهانه و دقیق کار میکنه، اما به خاطر دانش کم دچار اشتباه میشیم. علاوه بر این، دام ذهنی یا عادت باعث میشه که چشم بسته کار کنیم. مثلا میگیم فلان دکتر همیشه این دوا رو نوشته میکنه بدون اینکه به دوز دوا توجه کنیم یا به چیزا. دام دوم خطاهای حافظه. مثلا با خود فکر میکنیم جای دوا در روی الماری بود، در حالی که همکار شما جای دوا رو عوض کرده باشه. عامل دوم محیط اطراف ماست یا عامل محیطی که باعث حواس پرتی و ما بشه. مثلا سر و صدا، بیروبار، خستگی، استرس، تمرکز ما رو به هم میزنه و احتمال اشتباه چندین برابر میکنه. حتی حجم کار زیاد و ساعتهای طولانی هم میتونه عامل محیطی باشه و احتمال اشتباه بالا میبره. از همه بدتر عامل سوم خود نسخه ها هستند که دستخط بد و کیفیت پرینت، اگر مثلا پرینت شده باشه، استفاده از مخففات خطرناک مثل اودی یا مثلا قطره الفاگان نوشته میکنه، دکتر نوشته کنه اودی ممکنه نوشته باشه چشم راست اما به اشتباه چه معلومات ناکافی، مثلا نوشته میکنه پماد گارمیسین اما نوشته نمیکنه که برای چشمه یا دیگه چیزی. و مثلا گاهی وقتا مخفف چیزی نوشته میکنه که اشتباهاً مثلا یا ای که اشعریه نمیگذاره و یا ای که صفر نمیگذاره. مثلا به جای که بنویسه 0.5 نوشته 0.5 خیال میکنه دواخانه که ای 5 میلی نوشته. و این خیلی خطرناکه. حتی گاهی وقتا مثلا اگر هالوپریدول 0.5 نوشته کنه 0.5 صفر نندازه ممکنه دواخانه اشتباه کنه، به جای از او مثلا 5 میلی فکر کنه که 5 میلی نوشته، در صورتی که نیم میلی تا 5 میلی تقریبا 10 برابر اشتباه زیاد میشه. عامل چهارم فاکتورهای دوایی و شباهت‌های مربوط از اون میباشه که ما با اینجی داروهای ما برابر هستیم که روبرو هستیم که ظاهرا یا از نظر تلفظ با هم شبیه هستن. مثلا لوسیک و لازیک سردو 20 میلیه، مثلا اموکسیسیلین و اموکسیکلاف، یا سیتریزین و یا سرترالین، یا مثلا هیدروکسیزین و هیدرالازین تقریبا با هم مشابه هم. شکل جدید به نام لاین اکستنشن میگم کمپانی‌های مختلف با میلی گرم های مختلف مثلا 200 میلی اس آر یا مثلا فرض کنیم بروفین 200 400 600 و یا اشتباه از که ترکیبی مانند لیزینوپریل و املودیپین یا هیدروکلوروتیازید استفاده میشه یا متفورمین با قند معمولا 200 دوا با هم ترکیب میشه
و بسته‌بندی های جدید حالت پاکت بلیستر یا بوتل اشکال مختلف مثل شربت، تابلت، آمپول و غیره از یک دوا وجود داره. همیشه نام و غلظت و میلی گرام که با هم چک کنیم دیگه اشتباه صورت نمیگیره و روی الماریا لیبل واضح بزنیم که مثلا نوع اس آر یا میتونیم الماریا خود نمره بزنیم یا اکس نوع مختلف 200 400 نوشته کنیم و دوای جدید همیشه با نسخه تطبیق کنیم. تا دوا اشکال مثلا همرنگ، مثلا بعضی قطرهای خوراکی اطفال همه یک شکل دارن. مثلا بعضی دوا هست که مثلا مثل اینا قطعه اینا همرنگه اما ممکنه پهلو هم داشته باشه. مثلا ویتامین دی سی ای بی کامپلکس، مثلا یا یک قطرهای گوش مثلا بعضی میبینیم که شکل‌های اینا هم مشابهه، مثلا یا از گوشه یا از چشمه، یا اگه گوش یا چشم بدیم ممکنه چشم شخص خیلی تکلیف شه و یا دیگه مشابهت‌های از نظر ظاهری و یا که گفتیم پیشتر از نظر اسپل دوا و دکتر خیلی متوجه باشه. باز بعدا صحبت میکنیم که باز نام تال من لیترینگ یا حروف الفبای بزرگ، بعضی حروف مثلا هیدروکسیزین باید این رقم بزرگ نوشته کنه که همین متوجه شه دوا کنه. دیگه مشابهت های صوتی هم مثل که بیشتر گفتیم سرترالین و سیتریزین از نظر صدا باید متوجه باشین. مثلا اگر کسی از داخل دواخانه یک مثلا یک نشان به یک دیگه میگه که هم فلان دوا رو مثلا بده، فرض کو پروپرانولول بده، او به جای پرونول پردنزولون میده، یا پردنزولون میگه بده او به جای پرونولول میده. اگه سری تلفظ نشه، واضح گفته نشه، تو اسپل دوا گفته نشه، ممکنه باعث اشتباه بشه. و در موقع اجرا و پیچیدن نسخه که مهمترین بخش کارمانه میتونه خطاهای مانند انتخاب غلط دوا، مثلا شکل دوایی میلی گرام از روی عوض کنیم از یک چیز بدیم، حتی مقدار و تعداد دوا، تابلت ها، حتی موقع حساب کردن نادیده بگیریم. یا اشتهارهای کامپیوتر، اگر مثلا کامپیوتر داریم از الرژی اگر داره یک دوا و عوارض جانبی از او، مثلا ثبت نادرست یکی از اینا یا مشخصات مریض که قبلا داشته مریضی داشته، لیبل اشتباه اگر مثلا از یک نسخه به نسخه دیگه میره، این چیزا همه در موقع باید متوجه باشه. دو عامل و فاکتور دیگر هم هست، یکی ارتباط ناقص با مریض و غلط فهمی از دستورات نسخه میتونه هم خطرناک باشه، مانند تفاوت لسانی و لهجه شخص میتونه مشکل ساز باشه. ترجمه با زبان خود مریض اگر خارجی باشه یا از ولایت دیگری باشه اینجی مهمه. و عامل اخیری که از همه مهمتر است دانش کارمنده. باید همه تکنیشن ها و نسخه پیچ ها با دانش روز به خصوص دواهای جدید بروز شوند، از اینترنت و کتاب های چاپ های اخیر بهره مند شوند که شامل دوزهای معمولی دوا میشه، دوای مشابه، دوای جدید، دواهای با خطر بالا مانند سموم شدیده و خفیفه و مخدر مانند مورفین و دوای اعصاب و مسکن های قوی، دوای ضد تشنج، اینا خیلی مهمه. لذا آموزش و تجدید دانش معلومات تازه کارمندان حیاتی و خیلی مهمه. خب حالا که ریشه های خطاهای احتمالی در دواخانه یکی که دانستیم، لذا راه جلوگیری از حالا میتونیم با هم پیدا کنیم و به کار بیاندازیم. در خلاصه اگر بگیم، اول دوای مشابه را در قافسه های جدا بگذاریم، مثلا دوایی که مثلا اموکسیسیلین به یک طرف، اموکسیکلاف به یک طرف. دوای خطرناک لیبل سرخ بزنیم، نوشته کنیم، یک چیزی رو بچسبونیم به روی الماری. اگر شک میکنین یا اشتباه بکنین از همکار خوب بپرسین. چشم دوم همیشه کمک میکنه و چک، چون میگیم چک چک چک، یعنی وقتی چک میکنه یک نفر دوم میتونه اشتباه از بگیره. خب حالا میرسیم به این که برای پیشگیری از خطاهای خاص مانند جلوگیری از تمایل به یک سمت، اگر مثلا دام تعصب داریم که فکر میکنیم که دوا فلان جا گذاشته و ما یاد نره کار میتونیم، برای این کار گفتیم که نفر دوم چک کنه خیلی مهمه. دیگه که وقتی چک کردن، وقتی که ثبت میکنیم چک کردن نام مریض با تاریخ تولد یا شماره موبایل، اقلا یک چیز دیگه هم باید در نسخه نوشته باشه که یادداشت بگیریم که تفاوت دو مریض با هم بشه.
نام دکتر و نام مریضی را اگر بپرسان کنیم از مریض که تو چی مریضی داشتی که اینجا متوجه میشیم که چی اگر اشتباهی بوده باشه. اگر الرژی حساسیتی داره باید اینجا یادداشت بگیریم. کارمندا جای خود عوض کنن، مثلا در طول روز مکان و ظرف خود را تغییر بدن و تفریح‌های کوتاه 5 تا 10 دقیقه‌ای بگیرن و به این ترتیب ذهن انسان آماده میشه. برای جلوگیری از اشتباهات ناشی از مشابهت ها که است، اگر دوا با هم مشابهت ها را به این موارد دوا را که بیشتر گفتیم المری های جداگانه بگذاریم. اگر مثلا به یک المری هسته به یک طرف یک نوع بگذاریم، یک طرف یک نوع بگذاریم و دوا رو وقتی که چک میکنیم میلی گرم از به نسخه مطابقت بدیم که همون میلی گرم 500 600 مثلا روفین 200 داره، 400 داره، 600 داره و بازم اگر شک کردیم از همکار خود بپرسیم و یا که مورد استعمال دوا از مریض بپرسیم که به خاطر چی داده. ممکنه دوا مثلا فرض کنیم اگر دکتر سلکسا نوشته کرده ممکنه شما سلیبرکس بدین یا چیز دیگه. پروفایل مریض چک کنه که اگر مریضی سابقه داشته ممکنه دوا دوباره دکتر داده باشه. اگر کامپیوتر اجازه میده بعضی دواخونه که کامپیوتر داره میتونن یک پاپ اپ بگذاریم که مثلا دوایی که خیلی حساس و مثلا مسائل مشابهت ها هست اینجا یک پاپ اپ بگذاریم که اگه این نسخه دوا میایه کامپیوتر بالا کنه و اونجا بگه که شما بپرسه که به چه خاطر داده شده. و برای مشابهت ها از یک جدول به نام جدول تالمن استفاده کنیم که برای طرز نوشتن دواهای مشابه به حروف بزرگ انگلیسی ساخته شده. مثل اینکه بیشتر گفتیم هیدروکسیزین و هیدرولازین این قسمت بزرگ آخر آلازین یا اکسلازین به بزرگ نوشته میکنن. یا مثلا سسپلاتین و کاربوپلاتین یا مثلا گلیپیزید و گلیبورای نه هر دو تا دوای قنده و دیگه بوپروپیون و بوسپیرون با هم مشابهه یا وینکرستین و وینبلاستین. این دکتر سواز میتونه از این روش برای نسخه نویسی استفاده کنن و حروف بزرگ و قسمت‌هایی که مهمه نوشته کنن و خوانا بنویسن. این جدول میتونیم شما از اینترنت خوب پیدا کنین یا پرینت بگیرین و جلوی روی میز خود نصب کنین که وقتی متوجه باشین. برای جلوگیری از خطاها و که محیطی باشه و اخلال و خطاهایی که از بیروبار و اینا که هسته همه موارد از سیستم نوبردهی با شماره استفاده کنید. از مریض بپرسیم که حالا نسخه مای ببره که بعدا میایه یا امکان دلیوری اگر باشه در بعضی جا تحویل بدن دروازه خانه مریض اگر چی کنیم و سبدهای دوار این رقم شماره گذاری کنیم. مثلا بروی سبد شماره بزنیم و یک شماره هم بدیم دست مریض که بعدا وقتی که میایه اسم بخونیم شماره چند و این دوا به شکل اشتباه نمیشه از یک مریض به یک مریض دیگه هم نمیره. و نسخه هایی که برای قیمت گذاری میایه باید جداگانه با سبد جداگانه گذاشته که شماره نداشته باشه که با نسخه هایی که در حال اجرای با هم مخلوط و گرد نشه که اشتباها به مریض دیگه داده نشه. و اساسیات الرژی باید همیشه سوالی که باید همیشه بپرسیم که مریض الرژی داره یا نه، چرا که صرف کردن وقت از این خیلی مهمه. خصوصا مورد آنتی بیوتیکا مانند پنیسیلین و سفالوسپرین خطرناک و ممکنه فاجعه به بار بیاره. چنانچه یک تجربه برای خود من اتفاق افتاد 10-15 سال پیش. یک دکتر نسای ولادی برای مریض سفتراکسون داده بود در حالی که مریض به دکتر گفته بود که من در مقابل پنیسیلین حساسیت دارم. دکتر گفته بود که این دوا حساسیت نداره. یعنی دانش ناکافی دکتر متخصص نسای ولادی سبب یک فاجعه برای مریض و خانواده شد. چرا که وقتی که نسخه به دواخانه آمده بود کسی از اون نپرسیده بود که دوا مقابل این دوا حساسیت داره یا نه و نسخه اجرا شده بود رفته بود. بعد از اینکه دوا به دست نرس رسیده بود هم اونجا اون ندانسته با وجودی که مریض برایش گفته بود که من در مقابل پنیسیلین حساسیت دارم و یک سیسی از دوا کشیده بود و زخم کرده بود و اصطلاح خودش تست کنه که اما حالت مریض خراب شده بود و یک سیسی هم و تلاش شخص برای نجات از یا اون نرسی که بود یا اون
تزریقاتی و به جای نرسید و بالاخره پیش از رسیدن به شفاخانه در راه متاسفانه جان خود از دست داد. ببینید که در قدم اول به خاطر سلنگری یک دکتر که دانش کافی نداشت در مورد دوای معمولی مریض جان خود از دست داد. اگر میفهمید که اساسیت سفتریاکسون هم مثل پنیسیلین ممکنه داشته باشه. در مرحله دوم اگر دواخانه میدانست و مریض پرسان میکرد که تا اساسیت داری یا نه، اشتباه جلوگیری میشد و مریض نجات پیدا کرد. اما با بیخبری کارمندان دواخانه و سلنگری از اجرای نسخه‌های آنتیبیوتیک سبب اجرای همی آمپول شده بود و در نهایت سلنگری نرس با وجودی که مریض تاکید کرده بود که من به پنیسیلین حساسیت دارم، آمپول رو زخم کرده بود و اما در این راه هم اگر نرس امکانات جلوگیری از شوک آنافیلاکسی میداشت و نشی از همی حساسیت به آنتیبیوتیکا می باشه، اگر این امکانات در دسترس می داشت که از ضروریات یک کارمند مسلکی یک کلینیک می باشه، جان مریض را نجات داده می توانست. اما متاسفانه این واقعه سبب مرگ مریض شده و دوایی که باید جان مریض را از مریض نجات میداد سبب مرگ حتمی او شد. این واقع به یک کیس جنایی تبدیل شد که از هر 3 نفر مقصر بودند و جایی که باید دکتر در درجه اول دستگیر و تحت پیگرد قانونی قرار می گرفت، اما متاسفانه به خاطر داشتن قدرت و زور حتی به محکمه حاضر نشد. تداخل دارویی هم میتونه گاهی وقتا مشکل ساز باشه، مانند هالوپریدول، سپروفلوکساسین، کلاریترومایسین، دیژوکسین، وارفرین، کتوکونازول، اتورواستاتین، کلسیم، اینا باید متوجه باشن. و نسخه های متواتر از چندین دکتر میتونه یکی از عوامل این تداخل های دارویی باشه. مثلا اگر مریض سابق اتورواستاتین میگرفته، حالا دکتر برای عفونت برای کلاریترومایسین داده، در حالی که دوا با هم تداخل دارن، ممکنه خطرناک شه. باید دوای اتورواستاتین برای مدت 10 یا 14 روز قطع کنن تا سبب ربدومیالاز یا تخریب عضلانی نشه. این نمونه از تداخل دواییه. در وقت انتخاب دوا از المریا ابتدا نسخه رو دوباره بخوان و نام دوا رو با لیبل دوا مقایسه کنیم. دواهای مشابه را در قفسه جداگانه بگذاریم، مثلا اموکسیسیلین یک طرف و اموکسیکلاو طرف دیگه، و میلی گرم مختلف و دوزهای مختلف مثلا 10 میلی 20 میلی را جداگانه بگذاریم. دواهای خطرناک لیبل سرخ یا در المریای مخصوص گذاشته شه و لیبل زده شه. هنگام شک از همکار خود بپرسیم. چشم دوم همیشه کمک میکنه. پس همیشه نام دوا، قوت یا میلی گرم دوا و شکل دوا رو با هم مقایسه کنیم. دوای یخچالی مانند انسولین را چک کنیم و رسوب نکرده باشه و درجه یخچال همیشه هر روز چک کنیم. برگشت دوای باقی مونده از نسخه را به المریای پس برگردانیم و البته توسط یک کارمند متفاوت باید انجام بشه. کارمندی که کار میکنه و سر نسخه جدا باشه و کارمندی که دوا پس به سر جای میمونه باید کس دیگه باشه. و زمان حساب کردن و بسته‌بندی دوا میرسه. برای جلوگیری از اشتباهات از مخلوط شدن دواها، دوای نسخه یکی به یکی دیگه اشتباه نشه، همزمان باید نسخه را اجرا نکنیم، یعنی همزمان یک نسخه باید اجرا شه و معمولا از تکنولوژی با کد استفاده کنیم بهتره. نام دوا، میلی گرم و اشکال دوایی همچنان باید در نظر بگیریم. بعد تعداد دوا رو بشماریم و حساب کنیم، مقایسه نام دوا و مشخصات با کامپیوتر برسونیم و هم تطبیق بدیم، چون کمپین‌های مختلف با بسته‌بندی‌های مختلف مثل 10 تایی و 14 تایی و 28 تایی معمولا میسازن. و حالا موقع تحویل دوا به مریض. پیش از اینکه دوا به دست مریض برسه، اولی که نسخه رو با مستقلانه بخونین و بعد با دواها مقایسه کنین و دوا سر بدین.
مطمئن شین که برای درست مریض درست داده شه، دوای درست. مشکل دوایی را چک کنیم، تداخلات چک کنیم که وظیفه فارماسیست میباشه، باید در نظر گرفته شه. لبل دوا و محتویات داخل از رو باز کنیم، چک کنیم که دوباره حساب کنیم، ممکنه که دوا تغییر کرده باشه. اگر شک دارین بازم دوباره چک کنین و ممکنه کراس لیبلینگ صورت بگیره، یعنی یک دوا برای دوای عوض یک دوا دیگه هدایت، مثلا جای یک دوا دوای دیگر هدایت بدین. و در وقت تحویل دوا به مریض که توسط فارماسیست صورت میگیره، اولی که معلومات مریض مانند اسم و شماره موبایل یا تاریخ تولد با نسخه تایید کنیم که از همون نفر باشه. بپرسیم که میدونید دوا برای چی داده شده، یعنی تشخیص مریضی تو چیه که اگر مشکلی باشه متوجه بشیم. دوا رو یکی جداگانه وا کنیم، مرور کنیم و قوطی بسته‌بندی رو باز کنیم. ممکنه که حتی مریض دوا رو بشناسه، اگر بگه من از این تکرار لازم ندارم، یا اگر تاریخی تیر شده باشه، یا ممکنه دوا ریخته باشه، اگر شربت چیزی باشه ریخته باشه و تبدیل باشه. و در آخر علامت میزنه نسخه و امضا میکنه. حالا با وجود این همه تدابیر و مراحل، باز هم اگر خطای و اشتباهی صورت میگیره چی باید بکنه؟ وظیفه شناسی یعنی مسئولیت و شفافیت در وظیفه خیلی مهمه اینجا، که اولی که عاجل به مریض تماس بگیریم که خطای صورت گرفته، بدون از اینکه توجیه کنیم یا دفاع کنیم از خود، با صراحت و صداقت معذرت بخوایم و جریان اشتباه اگر شده توضیح بدیم. اگر دوا به مریض داده شده باید توقف داده بشه، حتی اگر داده نشده همچنان و شماره تلفن یا آدرس در اینجا به کار میاد که گفتم بیشتر. راههای جلوگیری و تکرار در آینده سنجیده شه بعد از او، پس اون به همه کارمندا خبر داده شه که بعد از این مشکل صورت نگیره و هیچ کارمند باید ملامت نشه. برای اصلاح کار تیمی خیلی مهمه. حالا نوبت شماست همکار عزیز. آیا برای شما اتفاق افتاده و مشکل برخورده؟ آیا موقع اجرای نسخه اتفاق افتاده که دوای غلط داده باشید یا نیرمیس یا خطای نزدیک صورت گرفته باشه، یعنی قبل از اینکه دوا به دست مریض برسه متوجه شده باشید؟ و سوال آخر این که آیا برای مسئولیت مریضان خود از امروز کدام تغییر ایجاد میکنید؟ پیام آخر این که هیچ وقت خطاها را کوچک نشمارید و از همین حالا برای اصلاح سیستم کاری خود قدم بگذارید. تشکر از اینکه شما تا این لحظه با من بودین. اگر ویدیو برایتان مفید بود حتما با همکارا و دوستان خود شریک بسازید تا همه با هم خطاهای طبیعی جلوگیری کنیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار. ګرانو ملګرو او هیوادوالو، لکه چې زما پښتو ډېره ښه نه دي، چې تاسې غواړئ چې زما ویډیوګانې په پښتو ژبې وګورئ، نو په ویډیو د یوټیوب د ویډیو پاڼې باندې هغه د پښتو ژبې سرلیکونه وغوروئ او بیا په پښتو ژبې هغه ژباړل شوي دي او کولی شئ چې هغه بیا وګورئ. ډېره مننه.